نخست وزیر عراق پس از پایان مراسم زیارت اربعین سال 1446 هجری قمری از موفقیت آمیز بودن زیارت اربعین خبر داد. وزیر کشور عراق هم ضمن اعلام موفقیت آمیز بودن زیارت اربعین و کاهش حوادث رانندگی به عدم ثبت حادثه امنیتی طی مدت برگزاری این زیارت اشاره کرد. به گزارشی که همکارم در این زمینه تهیه نموده توجه فرمایید. محمد شیا السودانی، نخست وزیر عراق، پس از پایان مراسم زیارت اربعین سال 1446 هجری قمری در شهر مقدس کربلا در یک کنفرانس مطبوعاتی موفقیت آمیز بودن طرح زیارت اربعین را اعلام کرد. السودانی در این کنفرانس مطبوعاتی اعلام کرد زیارت اربعین نمادی از پایبندی تاریخی به ارزش‌ها و اصولی است که انقلاب حسینی در میان ما به جای گذاشته است و تمام عراقی‌ها و مهمانان این مردم از سراسر جهان زیارت اربعین را یک اتفاق گذرا نمی‌پندارند، بلکه به این مراسم به عنوان یک رویداد مداوم همراه با ارتباط میان دوستداران آن حضرت و تلاش برای احیای نام او و تقویت روحیه بخشش نگاه می‌کنند. وی ضمن اشاره به تأسیس کمیته عالی زیارت اربعین در راستای سازماندهی و نظارت بر تلاش‌ها در خصوص موفقیت بودن زیارت اربعین، این زیارت را مناسبتی اعتقادی و حماسه‌ای ملی خواند. نخست وزیر عراق در ادامه با بیان نقش عملکرد دستگاه‌های امنیتی در موفقیت آمیز بودن طرح زیارت اربعین، از تلاش‌های کمیته عالی زیارت اربعین به ریاست عبدالامیر الشمری وزیر کشور عراق و نهادهای خدماتی و اداری و تشکل‌های مختلف در تمامی وزارتخانه‌ها قدردانی کرد. السودانی با تقدیر و تشکر از استاندار کربلای معلا و شورای استانداری برای تلاش‌های مداومی که فقط محدود به روزهای زیارت هم نمی‌شد، گفت دولت ما پس از پایان زیارت اربعین سال گذشته برای زیارت سال جاری فعالیت‌های خود را آغاز کرده است. وی در ادامه به فعالیت‌های زیرساختی انجام شده توسط این دولت از جمله بازسازی گذرگاه‌های منظریه، خسروی، زرباتیه، مهران، اشیب، چذابه و ایجاد محوطه‌های بزرگ و نقش این زیرساخت‌ها در تسهیل جابجایی زائران اشاره کرد. نخست وزیر عراق همچنین به گام بزرگ برداشته شده در اجرای پروژه متروی کربلای معلا نجف اشرف و دریافت پیشنهاد از 3 کشور بین المللی اشاره و در ادامه افزود ما به پیگیری انجام کارها در فرودگاه بین المللی کربلای معلا ادامه می دهیم و امیدواریم که در سال آتی این فرودگاه تکمیل شود. السودانی به اختصاص 3.5 تریلیون دینار در راستای احداث و اجرای 36 پروژه خدماتی مرتبط با زیارت‌های میلیونی اشاره و گفت این پروژه ها ظرف چند هفته آغاز خواهند شد. عبدالامیر الشمری وزیر کشور عراق و رئیس کمیته عالی تأمین امنیت زیارت اربعین هم موفقیت آمیز بودن طرح امنیتی که محمد شیا السودانی فرمانده کل نیروهای مسلح عراق بر آن نظارت داشته است را اعلام کرد و گفت تا کنون بیش از 3,700,000 زائر خارجی وارد عراق شدند. الشمری ضمن اشاره به آغاز به کار زود هنگام طرح تأمین امنیت زیارت اربعین امام حسین گفت طرح امنیتی با استفاده از 191 داده اطلاعاتی برای ایجاد فضای امن اجرا شده است. وی در ادامه با بیان تأمین امنیت در تمامی جاده های منتهی به کربلای معلا و حفاظت و پشتیبانی از مواکب حسینی بر تداوم استقرار نیروهای امنیتی در جاده ها تا بازگشت آخرین زائر تأکید کرد. وزیر کشور عراق با اشاره به آغاز اجرای طرح امنیتی از اولین روز ماه صفر
مصادف با 5 اوت و چه تمایز زیارت اربعین سال جاری را عدم انسداد جاده حتی در کربلا و تردد روان زائران اعلام کرد. اشمری در ادامه با تاکید بر کاهش حوادث رانندگی در طرح امنیت اربعین سال جاری به وقوع 10 حادثه آتش سوزی جزئی در کل بخش‌ها و مهار آتش‌ها اشاره کرد. وی در پایان با اعلام استفاده از کمپین‌های آگاهی بخشی به زائران در مدت زمان 20 روزه بر عدم ثبت حادثه امنیتی در زیارت اربعین تاکید نمود.